البته در اول باید این رو تحقیق که ایدگردک این یک چی بود که خاص تمام مردم تاجیکستان نبود. همتون از میدونید که در یک قسمت جمهوری ایدگردک برگزار نمیشد، در بعضی قسمت برگزار میشد. یک چیزی واضح و روشن است. دوم که ایدگردک با مفهومی که یعنی پورا یا اینکه تماما و این شکل نه. مثلا در دایره اویله با زیارتی خیش و اقربا مثلا اجازت هست، اما در شکلی که مثلا کودک ها به سرابانی و که به نگاه و به از این خانه به خانه گشتن و مثلا هدیه و تحفت طلب کردن، این اصلا یکم چیزی چی هم نداشت. خوب اینجا مرکز اسلامی هستن، این یکم رکن دینی هم نداشت و چی هم نداشت، چون معیاری که دین برای برگزار نمودن عید معین کرده است، این در روز عید خوش‌خندی کردن و تهنیت گفتن و دیگر است و در دایره همین قانونی قبول شدن یک کس آزادانه میتونه که عیدش رو جشن گیره. مثلا عادی است مثلا شما همراه فرزندانتون با باغ میروید و عیادت دوستان میروید و عیادت چی میروید، کسی شما رو منع نکرده است.